با عرض سلام، دکتر سامان فرشید هستم، متخصص اورولوژی، فلوشیپ اندویورولوژی و یورولاپاراسکوپی. امروز پزشک ویژه شما در دکتر 724 هستم. ناتوانی جنسی یکی از مشکلات شایع هستش که آقایون رو در هر سنی میتونه درگیر بکنه. ولی خب ناتوانی جنسی تعریف کاملی داره و طیف مختلفی از مشکلات رو شامل میشه، از قبیل کاهش میل جنسی، اشکال در ایجاد نوز، اشکال در حفظ نوز، اشکال در انزال میتونه خودش رو نشون بده. اینکه اولین مشکل ما کاهش میل جنسی هستش که واقعا یکی از مشکلاتی هستش که خب با افزایش سن این خودش رو نشون میده و علتهای مختلفی از قبیل استرس‌های اجتماعی، استرس‌های شخصی، افسردگی، درمان‌های دارویی و بیماری‌های زمینه‌ای که فرد میتونه داشته باشه ممکنه باعث ایجاد این مشکل بشه. اما یکی از مهمترین مشکلات و شایع‌ترین مشکلاتی که در ناتوانی جنسی ما باهاش مواجه میشیم اشکال در ایجاد نوز هستش و اشکال در حفظ نوز حین رابطه جنسی هستش. خب قبل از اینکه بخوایم ما این مشکل رو به شکل کامل علتاشو بگیم، اول باید یه تعریفی از ایجاد نوز داشته باشیم که چجوری میشه که یک فرد دچار نوز میشه. ما اجسام قاری در آلت تناسلیمون داریم که یک سری عواملی با تحریک‌های جنسی باعث میشن که خون در داخل این اجسام تجمع پیدا میکنه و آلت تناسلی صفر میشه. اما یک سری عواملی هستن که باعث حفظ این سفتی آلت در حین رابطه میشن که یک سری عروق‌ها و یک سری عضلات هستن که به سفتی آلت در حین رابطه کمک میکنن. بعد از اینکه رابطه جنسی تموم شد، این سیکل کاملا برعکس میشه، شریان‌ها منقبض میشن، وریدها باز میشن و خونی که در داخل آلت تناسلی تجمع پیدا کرده خارج میشه و آلت تناسلی شل میشه. اینکه واقعا ما چند جور نوز یا ارکشن داریم، ما 3 نوع نوز یا ارکشن داریم. یکی از اولین فرم‌های نوز رفلکسوژنیک یا همون نوز تماسی هستش که به دنبال تماس‌های جنسی ایجاد میشه. دومین فرم نوز یا ارکشن نوزهای سایکوژنیک هستش، یعنی تفکرات ذهنی هستن که باعث ایجاد ارکشن میشن. سومین فرم نوزهای شبانه یا ناکتورنال هستش که هر فردی در طول شبانه روز، در طول شب به خصوص ممکنه 3 تا 5 بار دچار نوز بشه که و وقتی که یک فردی این نوزهای شبانه رو داره نشان دهنده این هستش که از لحاظ ساختاری مشکلی در ناحیه تناسلی آلت تناسلیش نداره. ولی اینکه چه عواملی باعث میشن که این نوزها ادامه دار باشه، توالیاش مرتب باشه، مهمترین فاکتورش سن هستش که رفته رفته با افزایش سن تعداد دفعات نوز ممکنه کاهش پیدا کنه. ولی از عوامل مهم دیگر خواب فرد هستش. اگر فردی خواب مناسب در طول شبانه روز داشته باشه، نوز مناسبی هم خواهد داشت. از عوامل دیگه اختلالات و بیماری‌های زمینه‌ای هستند که تاثیرگذار هستند، از اختلالات روانی مثل افسردگی گرفته تا بیماری‌های مثل دیابت، فشار خون، اختلالات چربی و بی‌فعالیتی، کم تحرکی و رژیم غذایی نامناسب، سیگار، الکل، اینا عواملی هستن که همشون میتونه باعث ایجاد اختلال در نوز ما بشه. یکی از سوالات رایجی که در ارتباط با نوز یا ارکشن پرسیده میشه این هستش که میزان زمان طبیعی ارکشن چقدر هستش. ما واقعیتش اینه که عدد دقیقی برای اینکه چقدر باید نوز پایدار بمونه، چقدر طول بکشه نداریم، ولی متوسط زمانی که معمولاً تعریف شده حدوداً 7 دقیقه هست، ولی خب ممکنه کمتر از این هم بشه. ولی این چه زمانی برای ما پاتولوژیک یا غیر طبیعی تلقی میشه؟ معمولاً زمانی هستش که قبل از اینکه دخول صورت بگیره و قبل از اینکه فرد به رضایت جنسی برسه، یه تعریفش این هستش که دچار انزال بشه. تعریف دیگه‌اش این است که کمتر از 2 دقیقه فرد در حین رابطه جنسی دچار انزال بشه، باز هم این هم دچار به انزال زودرس تلقی میشه. ولی خب این که واقعا عدد دقیقی بخوایم به این بگیم یا تعریف خاصی داشته باشیم یک تعریف ثابتی نداره. ولی این که خب
بعضیا مراجعه میکنن زمان نزدیکیشون حتی طولانی تر از این زمان 2 دقیقه هستش، ولی با توجه به این که قبلا زمان نزدیکیشون طولانی تر بوده و الان کوتاه شده اظهار نارضایتی میکنن که خب خود همینم یکی از مشکلاتی هستش که مردم ممکنه باش دچار بشن. خب ما اونجا باید دنبال علت زمینه‌ای، دارویی، استرسورها و اینا رو بگردیم تا یواش یواش اونا رو حذف کنیم و حتی ممکنه نیاز باشه که درمانهای دارویی براشون تجویز بکنیم. اینکه ما چه مواردی رو باید رعایت بکنیم، چه عواملی هستن که در سلامت جنسی ما تاثیرگذار هستن، اول از همه استرس هاست، عوامل محیطی هستش، عوامل اجتماعی هستش که ما هر چقدر استرس هامون رو کمتر بکنیم در زندگی شخصی، در زندگی اجتماعی، اینا باعث میشن که یک سلامتی جنسی خوبی داشته باشیم. موارد بعدی رژیم غذایی هستش که ما با اصلاح رژیم غذایی، مصرف سبزیجات، مصرف کم الکل، ما میتونیم در بهبود سلامت جنسیمون خیلی کمک بکنیم. از عوامل دیگه فشار خون بالا، اختلالات چربی، دیابت، اینا عواملی هستن که در طولانی مدت باعث اختلال در نعوض ما میشن. عواملی که به طور کلی در ایجاد نعوض اختلال ایجاد میکنن، از چند طریق این مشکل رو برای ما ایجاد میکنن. یکی از طریق اختلالات عروقی که در آلت تناسلی اتفاق میفته. عروق ما خوب نمیتونن گشاد بشن، جریان خون داخلشون خوب اتفاق نمیفته و این باعث میشه که دچار ناتوانی جنسی بشن. علت دیگه علت‌های نوروژنیک، یعنی هر عاملی که باعث آسیب اعصاب بشه، از بیماری‌های زمینه مثل نوروپاتی‌های دیابتی که باعث درگیری اعصاب میشن، آسیب‌ها و تصادفات که خودشون باعث آسیب اعصاب میتونن بشن، میتونن باعث ایجاد ناتوانی جنسی بشن. و نهایتاً هم علت‌های سایکوژنیک که عرض کردم خدمتتون، با حذف کردن استرسورهای محیطی ما میتونیم از این عامل پیشگیری کنیم و در بهبود نعوض کمک بکنیم. و نهایتاً علت‌های دیگه‌ای که بیماری‌هایی که سابقه‌های جراحی داشتن، مصرف دارویی. خب ما افرادی که ما مشکل نعوض برای اولین بار ممکنه به ما مراجعه کنن، معمولاً یک بیماری زمینه‌ای دارن و تحت درمان با داروهای مختلفی از جمله داروهای فشار خون و داروهای برای بیماری‌های دیگه مثل دیابت، بیماری‌های روماتیسمی یا سایر بیماری‌های زمینی هستن که خب یک سری از این داروها هستن که میتونن باعث ایجاد ناتوانی جنسی بشن، مثل داروهایی که برای مصرف افسردگی‌ها و بیماری‌های روانپزشکی استفاده میشن که خب معمولاً اورولوژیست همراه با روانپزشک معالجشون به صورت تیمی تصمیم میگیرن که کدوم دارو رو بدن یا کدوم دارو حذف بشه که نهایتاً در ایجاد نعوض اختلالی ایجاد نکنه. یکی دیگه از سوالاتی که معمولاً پرسیده میشه در مورد این که سایز طبیعی آلت تناسلی هستش که در حین نعوض یا قبل نعوض هستش. خب ما واقعیتش این هستش که بازم عدد دقیقی نداریم، چون بسته به نژاد، کشورهای مختلف این عدد متفاوت هستش، ولی خب یه استانداردی که معمولاً تعریف میکنن، معمولاً میگن حدوداً 5 اینچ یا حدوداً 13 سانت در حالت کشیده. نه اینکه خب این مسئله هستش که خب خیلی ها میان با شکایت کوتاهی آلت و این شکایت مراجعه میکنن به ما، ولی خب وقتی ما تحت معاینه قرار میگیرن میبینیم که حد معقول و حد قابل قبولی رو دارن. و خب سوال دیگه در مورد این هستش که خب در حالت نعوض باید چقدر باشه، که واقعیتش این است که ما عدد دقیقی برای این حالت نداریم. چه بسا این که افرادی هستن که در حالت فلاسید یا شل حالت تناسلی سایز کوچیک حالت داشته باشن، ولی در حالت ارکشن یا نعوض به میزان کافی سایز حالت افزایش پیدا میکنه و حتی ممکنه بزرگتر از کسی هم باشه که در حالت طبیعی سایز حالتش بزرگتر از فردی بوده که به شکل شل اندازه گیری کرده حالت تناسلیش رو. پس سایز حالت در حالت نعوض فقط باید در حدی باشه که بتونه یک دخول مؤثر رو ایجاد بکنه. اینکه ما دقیقاً بگیم که چه اندازه‌ای باید باشه در حالت سفتی حالت
ما عدد دقیقی برای این تعریف شده نداریم. حالا میخوایم در مورد درمان ها صحبت بکنیم. خب ما علت‌های زمینه‌ای که باعث ایجاد ناتوانی جنسی میشن رو بحث کردیم. رژیم‌های غذایی بودن، استرسورهای محیطی بودن، درمان‌های دارویی بودن که اول باید به شکل اصلاح سبک و شیوه زندگی این عوامل رو حذف بکنیم، داروها رو یا جایگزین بکنیم یا کنترل کنیم. چربی، قند، اختلالات زمینه‌ای داره فرد، مثل تیروئید، چه به شکل پرکاری تیروئید چه به شکل کمکاری تیروئید، باید همه اینا درمان بشن. دیابت باید کاملا کنترل بشه. بعد اگر اینا اصلاح نشد، اختلالات نوز، بعد بریم سراغ روش‌های درمانی. درمان‌های دارویی مختلفی برای نوز ما وجود داره که خب در رأسش فسفودیستراز اینهیبیتورها هستن که داروهای مختلفی با اسمای تجاری مختلفی مثل تادالافیل، سیلدنافیل، ویزارسین، سیالیس و پورسیا و داروهای مختلف دیگه‌ای که وجود داره و در داروخانه‌ها تجویز میشه. خب نکته‌ای که وجود داره اینه که خب ما باید بدونیم موارد احتیاط این داروها چی هستش. همینجوری خودسرانه به داروخانه مراجعه نکنیم و داروخانه یک دارویی تجویز بکنه. افرادی که فشارخون‌های کنترل نشده دارن، فشارخون خیلی بالا یا فشارخون‌های خیلی پایین دارن، در مورد تجویز این دارو باید خیلی احتیاط بکنن. افرادی که سابقه سکته مغزی اخیر دارن، افرادی که سابقه آریتمی‌های قلبی اخیر 3 ماه اخیر، افرادی که سابقه سکته قلبی اخیر دارن باید از این داروها پرهیز بکنن. افرادی که داروهای مختلفی که برای کاهش فشار استفاده میکنن که باعث کاهش فشار خون میشه، همزمان با این داروها باید خیلی احتیاط بکنن که وقتی میخوان این دارو استفاده بکنن، به خاطر اینکه مصرف همزمان این دو دارو ممکنه یک افت فشار بسیار شدیدی برای فرد ایجاد بکنه و مشکلات قلبی به تبع اون براشون ایجاد بشه. به خاطر همین حتما مصرف این داروها باید با مشورت پزشک معالجشون انجام بشه و حتما هم اگر میخوان یک روزی به خاطر مشکلات جنسی به پزشک مراجعه کنن، تمام موارد داروهایی که مصرف میکنن و بیماری‌های زمینه‌شون رو حتما به پزشک معالجشون اطلاع بدن. خب علاوه بر این داروهایی که گفتیم، ما یک سری داروهای گیاهی دیگه‌ای هم هستن که در فارماکوپه داروخانه‌ها و ایران وجود داره. خب اسامی مختلفی به شکل‌های مختلفی وجود داره که اون هم باید طبق نظر پزشک معالج با اطلاع از ترکیبات دارویی این داروها انجام بشه. حالا اگه این درمان‌های دارویی جواب نداد، ما چی کار باید بکنیم؟ این درمان‌های خوراکی پاسخگو نبود، آیا روش درمانی دیگه وجود داره؟ بله. ما یک سری درمان‌های وجود داره که به شکل تزریق در ناحیه آلت تناسلی هستش که با یک سوزن‌های ظریف قبل از اینکه فرد بخواد تمایل داشته باشه نزدیک کنه، از این آمپول‌ها استفاده میکنن. نیم ساعت 1 ساعت قبل از نزدیکی و این آمپول تجویز میشه و خب فرد میتونه رابطه نزدیکیش رو انجام بده و معمولاً بعد از اینکه اثر دارو از بین رفت، آلت تناسلی شل میشه. یه نکته‌ای که در مورد این داروها و تجویز این داروها وجود داره این هستش که حتما باید توجه بکنیم به این قضیه، این است که چه در حالتی بدون درمان دارویی یا چه در حالت همراه با مصرف درمان‌های دارویی باشه، نباید نوز ما بیشتر از 4 ساعت طول بکشه. چون اگر ما الان در کلینیکا می‌بینیم مریضای مراجعه میکنن که خب به دنبال مصرف درمان‌های دارویی یا به شکل خود به خود نوزشون بیشتر از 4 ساعت طول کشیده و مراجعه نکردن به پزشک، که این مشکل اگر به موقع درمان نشه، اگر درمان مناسب زیر 4 ساعت 6 ساعت انجام نشه، ممکنه فرد مادام العمر دچار ناتوانی جنسی بشه. پس حتما به این نکته توجه داشته باشین که ما یه اصطلاحی داریم بهش میگن پریاپیسم که به نوز دردناکی که بیشتر از 4 ساعت طول کشیده باشه بهش میگن پریاپیسم ایسکمیک، یعنی که در زمینه این ایجاد شده که اون خونی که در آلت تناسلی تجمع پیدا کرده نمیتونه خوب خالی بشه و همراه با درد برای فرد میشه
و این خود تجمع خون باعث آسیب آلت تناسلی میشه که حتی اگر بعداً هم آلت شل شد دیگه نمیتونه فرد دچار نوز طبیعی بشه. پس حتما در مصرف این درمان‌های دارویی به این نکته باید توجه ویژه‌ای داشته باشیم. حالا اگر درمان‌های خوراکی و درمان‌های تزریقی که به آلت تناسلی تزریق میشن جواب نداد، ما باید چیکار کنیم؟ اون موقع هستش که یکی از درمان‌های روتین و درمان‌های معمول که استفاده میشه وکیوم ها هستن که معمولا در افراد مسن که سن بالا هستن یک سری وکیوم هایی هستن که با حالت مکش و وکیومی که ایجاد میکنن خون در آلت تناسلی تجمع پیدا میکنه و یه حلقه‌ای در انتهای آلت قرار داده میشه و آلت سفت میشه و فرد میتونه نزدیکیش رو انجام بده و بعد از اتمام نزدیکی با خارج کردن اون حلقه یارینگ آلت به حالت شل برمیگرده و فرد به زندگی نرمالش برمیگرده. حالا اگر فرد درمانهای دارویی و این وکیوم ها جواب نداد باید چیکار کنه؟ خب ما یک سری افرادی هستن، به خصوص افرادی که به دنبال تروما یعنی تصادفات، آسیب‌های لگنی، آسیب‌های ناشی از جراحی، دچار ناتوانی جنسی شدن، یا افرادی که به دنبال دیابت‌های طول کشیده دچار ناتوانی جنسی شدن، افرادی که دچار آسیب‌های عروقی شدن، این افراد هم ممکنه که دیگه به هیچ کدوم از این روش‌های درمانی که من بهتون گفتم جواب نده. اینجاست که ما سراغ پروتزهای آلت تناسلی میریم. پروتزها ابزاری هستن که به دو شکل وجود دارن، یا به حالت سمی ریجید هستن یا یک شکلیش ازشون وجود داره که در حالت طبیعی آلت تناسلی شل هستش و فقط موقع نزدیکی با یه پمپی که در آلت تناسلی در کیسه بیضی قرار داده میشه موقع فشار دادن باعث سفتی آلت میشه و فرد میتونه نزدیکیش رو انجام بده. اما پروتزهای سمی ریجید که عرض کردم در ابتدا خدمتتون، پروتزهایی هستن که وقتی که در آلت تناسلی قرار داده میشن معمولا آلت همیشه به شکل سفت قرار داره ولی خب اینجوری نیستش که خب اذیت کننده برای فرد باشه. معمولا سایزشون به شکلی انتخاب میشن که درد برای فرد ایجاد نمیکنه و یکی از ویژگی‌های مهمشون هستش که در قابلیت خم شدن دارن که به بالا پایین، که این خودش باعث میشه که مبادا نگرانی ایجاد بشه که از زیر لباس مثلا در فعالیت روزمره افراد متوجه بشن. و فرمی که معمولا به شکل شایع استفاده میشه این فرم های سمی ریجید هستن به خاطر قیمت مناسب ترشون هستش. خب ما وقتی فرد و کاندید طبیعی پروتز معمولا میکنیم که واقعا دیگه به هیچ درمانی جواب نداده و حتما مشورت‌های لازم و قبل از جراحی بهشون میدیم. افرادی که دیابت دارن حتما باید قندشون کاملا کنترل بشه، چه بسا اینکه وقتی که بعد از اینکه پروتز تعبیه شد عفونت کرد دیگه ما هیچ راهی نداریم، باید پروتز خارج بشه. خب سوالی که در مورد پروتز هم ممکنه پرسیده بشه این هستش که میگن آیا خب ما عین یک فرد نرمال دقیقاً میشیم؟ خیر، واقعیتش این هستش که عین یک فرد نرمال نمیشن، به خاطر اینکه خب یک سری محدودیت‌هایی بعد از تعبیه پروتز ممکن برای فرد ایجاد بشه که خب اون انتظاری که ابتدا داره برطرف نشه. به خاطر همین همیشه ما مشورت‌های لازم، توصیه‌های لازم رو برای فرد قبل از تعبیه پروتز می‌کنیم و خب اغلب افراد معمولا بعد از تعبیه پروتز اگر اندیکاسیون به درستی انجام بشه، یعنی شرایط تعبیه به درستی باشه، راضی هستند و معمولا این کار برایشون رضایت بخش هستش. اما یه نکته‌ای که در آخر میخواستم بهتون بگم، ما نوز خوب، نوز سالم یعنی ارکشن خوب نشون دهنده سلامت جسمانی و روانی فرد هستش. حتی ذکر شده کسایی که به علتهای عروقی و علتهای ساختاری دچار ناتوانی جنسی هستن، یعنی اختلالات عروقی دارن، ممکنه که این نشون دهنده یک بیماری قلبی در آینده باشه.
پس حتما ما اختلالات نوز رو جدی بگیریم. روش‌های تشخیصی که پزشکان تجویز می‌کنن که معمولاً به شکل روتین، یکی از روش‌های تشخیصی سونوگرافی ناحیه تناسلی هستش که پزشکان بسته به شرایط فرد ممکنه که اینو تجویز بکنن. روش‌های تشخیصی دیگه‌ای هم وجود داره مثل تستای MPT، تستای کاورنوزوگرافی. خب معمولاً اینا به شکل روتین انجام نمیشه و فقط بسته به شرایط زمینه فرد و علت ناتوانی جنسی ممکنه این روش‌های تشخیصی برای فرد توصیه بشه. ممنون از توجهتون. امیدوارم که قابل استفاده بوده باشه براتون.